یه دستگاه کمپرسور مایکوم 2 مرحله‌ای، اسکرو 2 مرحله‌ای، یعنی 4 تا روتور نریمادگی داره رو ما تعمیر کردیم. نصب راه اندازی شده، الان اولوش 1 ماه داره کار میکنم. یه چیز جالب، گیج رو بر روی ساکشن نصب کردیم. اولا گیج دما رو دو طرف فیلتر ساکشن نصب کردیم، اختلاف دمای فیلتر ساکشن رو ببینیم. 16 12 و 1. میزان سوپر هیتمون رو داریم میخونیم 57 63 درجه میزان سوپر هیته. درصد باز شدن اکسپنشن رو چک کردیم، 100% نیست، پایینتره، 80 درصده، یعنی شارژ گاز اندازه هستش. اویل کولر داره درست کار میکنه، دمای دیسچارج درسته، فشار دیسچارج درسته. ببینید تو بعضی از کمپرسورها میرسه توی دما این کمپرسور کلا گاز ساکشن رو میبنده، ساکشنمون میشه منفی 11 و 7 هم. اما از این سم از اکونومایزر گاز خودش رو تامین میکنه. درسته این ور سوپر هیت بالا هست، اما از این سمت گاز برای ماردونا داره تامین میشه. دوم، سی پیش داره خنک کننده هست. میبینید لوله ورود و خروج، برای که داغ نکنه تو این شرایط با سوپر هیت بالا ما یک خنک کننده آبی برای سیم پیچ داریم. خب از اکونومایزر، اکسپنشن اکونومایزر مبرد میاد، یه شیری یه طرفه کار کرده، وارد کمپرسور میشه. این کمپرسور رو برای که تعمیر کنیم خط نخوابه، ما اومدیم یه کمپرسور دیگه اینجا نصب کردیم، یه تابلو موازی این دستگاه چیلر. از اواپراتوراش استفاده کردیم، کمپرسور رفکوم گذاشتیم روی شاسی موقت که الان دیگه دائم شده داره کار میکنه. یک اوش سپراتور، بعد یک تابلو برق با سیستم کنترل دامفوس و به این ترتیب لوله کشیش کردیم و آوردیمش توی مدار. 2 تا اواپراتور داره، یه اواپراتور مبدل صفحه‌ای با اکسپنشن الکترونیک بالا، یه اواپراتور با اکسپنشن ترموستاتیک در این قسمت داخل مخزن. دمامون منفی 60 درجه هستش.